قصه عشق ما تو من مال ورد زبونه هر کی خواست عاشق نبوه درد ایمان ندونه قصه عشق ما تو جور فرهاد و شیرینه وایو که پر درد بازم غم اسمین دلی نشینه من خومین بیاری اسم توهت سر زون مرة خلاص کار کنیم راستی ما مشکل پیش بیاریم کار اشتباهی بچه بی از این سالا خود شون نبرد من دیروز باش دعوت شدم به دیروز سالانه نم بکرم اسمع اکرام سد ها اکرام سد بشین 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 دای نه میسته حتمش Osettomuz ne? اکرام سد رامت قد گرم و بیشه تو اکی همسی کار انجام بده باید بخواه اوش بخوام بش خونش بینی چای قد پسته و بخواه همسی کار انجام بده یه راه دیدی میتیدم بیرون سبن میتونم بود دوباره اون مادرش نهایی اذیت میکنه دست دوست میکنه دست فردا نیست هیچیان دروغی که چون مگه دختر من نیست کو دخترشه ستایش همون ریوانی تازه اومد تاییمه زایا گفتم این چند روز اومد اذیت مونه چرده دوی ازش ندی نگه چه رانو رفت زنده دفنش دایی پاییرو تا زوعدش همچی کار چیدی اجازه دی همچی کار چیدی بسته بنه باید رب جانه دست درست کنستیم کسی چی کاری کنه رحم نراره بخواه رحم ما بسیار کنه دیگه زران اعتمادش ندارم یه بار دیگه هم دروغ رو رامینه فرصت ایدام چه رامی بخشمش دم رامی چه برگرده بیا دوباره هم حرفش کارش تکرار رامی دم نیاییرو در روش نیام چه بیا دیروز سانی دعوا شدم بگه اون اجازه نره چه بیایی حق نره چه بیایی بگو اجازه نروی بیاییرو ماشی شاید داو بیاره ماشین انداوی لخ خراب درستش نیست بنده باید بینیم اگه بیایی مشکل درست کنه سیخمون باید سر درست آسمان تون من آسمان نمونه آسمان من ترامی میا ایرو
Kan saya مکنی Oké. مثلا آتیشی درست کن از شوت سنای قضا کردیم یک کار کردیم هیچی نکرد افتاده نیلی بشونش انا آتیش اتسی درست Ay, bra. اتفاقی پیش اومده یا واقعا دروغ گفت دفن شیرده یا نقشش اینه خدا اون دومین من چیکار کنم وقتی نزنده بود هم یه حرفای همش دروغ بود No. اصلا همون اول نباید روش برم اشتباه کردم که گذاشتم ایدی بمونه اگه برفته پیش روانی به واسه ایتی نمیاد اگه بای زنده بکرده این اتفاقا نیست اگه سختش نباشه انا مكان شو بروتات لا كان شفتي اسمع نيتسنو تختي ليش بلا شو خبي شو ليش الترخيص شيء كده بزي برا بزي لا فوت برا بتوش لا فوت بتوش
yaptım. Acaba ne yapar bizimle? Aa. Ay ay. Ay. Ele você já deve ter sido. Vamos ver aslında ayda. Ve Кто сидит ты? Блешки не хабим. Ara fazla makine ayda. Geç. Aman alkışlar.
برای چیلان تا یه متر اطراف کنم موره یعنی باشی برای متر بگو مشکلی بعدا سیمو پیش نیاره تو این داخل این آره زنبی بیا تا داخل کنم نه داخل زنبی اون فرزی داخل Sol. Hayda. Sol. Hayda. خوبی؟ یه نامه بلنسید تازه خواب بیام یه خوابیدیم تو خواب بیام سیمه ندام نه نصنه یه واس شونه که میگه آقای آوردشو داشو سیمه گوینه به زلفا سیمه بای مچه من خواهی تا ویسا آمده دوی رد نواسه نه چی به خواب بیام ویسا آمده نه تو دیگه سیمه تو رای اگه بشه تو مرد تو نازی چون رد سنه دیگه شا خصوصی و شخصی بود سیمه سعودی آمده نه اصلا چی بید آسان تو آمده تاسنش کنگی نوی نه تدا مورد بابا تو رد نوزی به مرزش بشه سه مرزه
سنه رامین دستم اومد زندگیم آخرش خراب چیه سنه درات ها رامین دست سر اومد. یه سنه درات سنه اینجا رامین دست من سر اومد. بعد زندگی خراب. قد کن رامین ها چیه نونس چی ورده شد؟ نه اون آدم خوب بیان تمام درد یا سیمه گره اون رامی آخرش مالی بوم درد یه سر چه قاینشتی پشتیش گوش نگیرو قد ستایش و فصل رامین از ارفا ها دیان سنه بدبخت و بیم زیان سنی منوش استف چی؟ نه نشه باید مقداری پول پرداخت کنی تا از این مجازات در امان باشی شکنه من چی فست سیچه دیان 100 سنه باید یه مرو چه مادر ستاش اومد یه میره اگه دختر من نیسته فکر چون دروغی گو ده دیروز چه رامی چردم خیلی ناراحت بیشه چه شردم که خوام برم داخل شهر هم دنبالش رو چه شردم دنبال بس و تا رسی داخل کوهستان او سمت ببینی او رو جو درخت لیم او سمت رسی او بالا رو داخل این گودال او بالا رامین؟ ها پیاده ماشین خنال ماشین خراب دم ترسیم گفت خدای خبر کوره دنبالی رفتم تا رضای هی اینی کنه هی گودالی چنه هی خاچ کنسته گودال رفتم بعد زده گفتم پرسی مگان زیان سنه ده شش چردم گفتم حتما قبول ستاش او روز بیهوشش بی زیرش بیهوش و بی ده من شک چردم ده رفتم رو در رو بیام باید گان زیان سنه خیلی هم باید دعوا چردم ده و خیلی رو ستاش از زیرم من بیهوش و بی نبردش دکتر ده بیمارستان رو دفنش من نامو چی ایسا گرفته از چه کار بیچردی رفتی باش دکتر مدومه من به خاطر می دعوا شدم روانینه گفتم تا آخرش بنای بوم درد سر را بوم نیست معلوم ستان هر چه بینه و دا سیمه گون چی بیدی نه نیش نوسیدش خیلی ببین خدا کنه افکار کنیم اگه تاوی پلیسی دش ها؟ بیاشینه. جنک پشتش نوشته خدا خوش کنه مقداری پول پرداخت کن تا از این مجازات در امان باشی پپیت کوره بی کار چی یعنی؟ کسی شایده؟ اسمانه نوشته؟ شکنه نوشته تو و رامین یه آشنا بود چه اسمانت بلده نکنه هم کار مادرش یا کاش اسمانه مادرش بخیمه بات تزری چه مادرش دیروزا باید دعواش باد یه نفر دیریمون نیست نفچی یا دیروز اون نسوی عکس لحچه زیتر رفت اون چیه میگفت از من یه نامه چیه یختونه دسته چیه نامش نکنه یه چی دیروز دیرمو بوی صدامونش نفتی چه دعوا چردیم الان پرداخت کنی این سای رازه خواهی؟ نه خدیه نیدمیش پیدا نشونه حیوانات سی خردنش چی واقعا نقشش بی یا سانسی دخلتن واقعا دیگه زنویت کار نکنه الان نویز خواهی آنه؟ نوری بیا سن نو بیا گودا که چی بیا سن یا بی آدم نش دفع کنی نو مستر رامین سی کاش چی خدا بایی جای تو همین نه بخاطر می باش دعوت کن باید بی رم و بیش یا آدم زنده دفع دفع کنی تو خانه جان نبود خم ادام سیکان چیزی معلوم نیست تا گوست تایش من مزار نبی منی گوی نبی من در عمر امروز 4 روز رو بیدی رفته من در عمر حیوانات خردنشی نه استایت جونور سختی یاد من در عمر ره نه بدبختی تو در رفتشو عمر جافتونه ولی معلوم خیلی نیست بخواه کسی ببینه معلوم نیست نشانه ولی چون من داخل روش نسیم دونه معلوم نخیلی ولی زیادم غریبه بخواه پیم سختی نیست سختی از ماسکا. نه خدیه واضحی که به تمام بخونم مدت چی نوشته خدا خود اینکه رامی ده بار گفتم وش زلفا و رامی چه ستایش را خاک کردید مقداری بخونشی که ما مقدار پول بینید تا درمون بوی اگر تا چند روز دیگر پول را پرداخت نکنی مجبور میشم به پلیس گزارش بدهم اینجا نوشتم شما تا چند روز دیگه باید پول رو پرداخت کنید
اما نه اسمش اخه ننوشته چی هست نه چی آمده نوشته سبکو باید مقدار پول بیاورید چند روز دیگه جلوی مقداری قدیمی چند روز دیگه باید با پول جلوی مقداری حاضر شوید تا من به پلیس عکس ها را ندهم از طرف فرد ناشناس دیگه به اون چیه این جا چیگه برای کنه بریش؟ شا رامی بلد رامی دونه خواهی عکس داره؟ رامین دیروز باید دوا چون گوبرم اتره کزایش بوده پلیس همچی کاری چیر دیگه اگه قای ما نمه درد باشه نوشته ما از خودش ایش نوشتی یا نه؟ که از خودش کن؟ از خود چی؟ شش چیزی نوشت؟ نه کار مادرشی کن نه نه نقشیش نه اصلا نقشیشونه نه مادرش بود یا دعوای کشکار تو تیکه ایشان تا ریم تو اصلا حواس تو ندی؟ چه وقت آفرین مثلا تاکسی شانه مثلا بای دکتر چرا اینو من نه اصلا از این قضیه اصلا خبر نداشتم همون رامی به خاطر همین دعواشم کسی چی نبونه تقریبا بودی بس داخل خونه خوش گفتی داخل خونه خوش تو خونه شو تا صحنه سازی میشه آفسش خب قشنگ یه چیزی میشه بس شمول همون باشه یا نباید حالا تو چند نیست مردم کوچه برن دنبالش حالا یه ساعت پیش اومدی تازه بیت آمد جا نباید تا رامی بیا رامی انوشش به چند روزه گی بین اون کوه آدرسی داته موتر قدیمی کوه نچی پول تو بیا دیگه پول بیاری پول یه چیزه خالی بوی یعنی اصلا شبه نچیش نوسیش رامی جان تفضل علی باید اصلا بیا شکایت کرد تا دوست داشت نور باید معدنش داشته شاه حیوانات خریده بود فرما بود سه نه استخون خیلی با استخون چیز معلوم بود چون برای من اصلا قبل سالم زد چیزی نبید نه قبل سالم نبید من تحصیل آنکم که نه اصلا فیلن گیره بیا بالا اون خواه حیوانه بیا بالا کارمی این تو چی نشون تو گوداد کنه گذار کرد؟ اصلا شاید خود دومه بره بود ندوم درست جا نبودش اگر زنده بوی خوبه کاشتی زنده بوی ما اصلا مشکل درست نکنستیم و چیزی راسته هستی خیلیش میسش که آخرش راهی میرشید به کار فشتی ایمان بسم درست ایمان هم با زون خوش شریک رامی بیا یعنی نامون نوشته هر پشت نشونش بره بعدا رامی کارم مثل ایمان نوشته ایمان قاطی ای زیان نکن خوش نگیر این بوده واضح اینن ها سر این طرف و طرف سمت راست گرفتشه یه درخت یعنی بالا بیم درختی دیدون بالا زیاد سچه اون چیزی نبیم اما شای دارم این از جلو بسیشه سمت راست واضحی کلن ها دیگه تو واضح نیست سن دیار چه قبی چی ای خواهی چه سقل سایگو خبر نداشتم با میگم روانی نبود بود داخل خونش تمام سایی ترسید که بلا سمیار رو بسید داخل یه گودالی رو قد چیزش اصلا خبر داشتم رامی اینقدر پست و اینقدر بیرحم بود حالا تو به تبرا خونی ما رامی کنه رامی کنه رامی دیوسی دوم باش دعواچی مثلا روش نم بیایی دوم پر همه چیز گزارش بلا پریسیان کار چه دیگه برای دنبالش بگرد هدف بیشتر بعد هم مردمی خاطر تو دستی دیگه رامی اول کنه چیکار کنم که دیگه تن داخل ایتون شریکی رانی ما نبود دست برای که شما روانی زنده کردم حالا یا زنگ یا رامی بذار تا بیاید این ایرش بگو من کنه بعد نفسان بیاید چی کنیم چه فرقی داره یا نامل نشش بگی تفسیر کنه کاری فشی که کاری بیت پولی خواه پولم از کجا پول دارم پول داشتیم خیلی نیم خیلی کار کنی ایشا زیتا برش شکایت کنی بی آقای مایه خیلی مدره دار کنم
از صاف چه آره لابلش بروشین کاری من نبو هم ایگذاره حتی تا آرامی بیا آرامی دوما باش صحبت کن حالا بیا بالا بشین بیا آرامی دوما خیلیات رد خیال ما گریم برای گزارش رو کار کنیم الان داخل زندون برزوی چه خواهی؟ نمونه چه بلای چکایی کرده آیدا ما بیا بابا پای بدون من برای انزه تاکسی باید چی کنی؟ مبرك كو أنا ما بيعي مسيلي دم ومبرك كو بتنا أنا قام برك جزايز ما نرت شنو قزايد؟ قام برم طريقات جزايز بتكاش تبغى شيء مرتجع عتلو بتنا بده صاف تو زخات ما بگو تو دعوت بده باي أصلا چه بده باي چه چیزی دعوت من گفتم میخوام بیایرو ده بار گفتم یا بار نگفتم خود چنه الان چنه؟ چیزی نیست نگاه تو آخرش من بوم دستگاه گفتی نه اینو چنه؟ اینو خوب ببینید سنا یه چی از بسته الان من اومد تعدیل کرد بیا من چنه یو؟ نگاه داره نگاه داره ایس خطی اینو چیو بیرو؟ نه آقای ما خونه ما تایلش دابیا سیمه میشه شو زوفا بیسته ما خب سیمه داشتمو یا آقا مدن خونه شما تبدیل دا؟ ناشنو چی بیم سیمه گم چی بگی نیش ناشنو ما را ما خب تا حساب نمیشه خب مو مد گفتم چی چی اومدی؟ ویش نه چقدر کردی موسی تو من چه دنبال می‌بینی؟ چه دنبال می‌بینی؟ چه دنبال می‌بینی اومد؟ اومد برکورو. اومد برکورو. یه چه کار بود تو چردی چه من بوم درد سایه چه کاری؟ همه مثل رد علاقه خطم جوری. و من ربطی نه. برا دارگام تمیز توضیح بگی بخم تینا هم چی کار شد. هادی از کجا نمعلوم بود چون تینا کار خودش. تازه من به ترامی او بخیر تازه من خسته به تا ترامی فکر منچستر داره دیروز راج نه بیا داخل گم برا متن توضیح بده دارگام. هادی اصلا بگو. گم برا زور. حالا هادی هم خمونیه. گم برا اطلاق که زور مت. چی تو دین اومدی؟ آمین. به زور اطراف که و جنگ میرم. من رفتم آقا من رفتم کشتمش. تو چی داشتی دنبال مون؟ من نیم اذیت چه؟ من رفتم کشتم. اصلا هیچ کاری تو چردی هیچ کار اشتباهی بود. چی تو مری اصلا چی تو مری چی مال ببینی؟ خب چی تو مری؟ تو من چه کاری بچردی؟ تمام امون نه. چه تجوسی؟ قبلا هم مادرش منم قصدی دونست. تا الان چه مادر چه؟ مادرش هم اول که تخصیص تمی. من رفتی نه خطم گیر است. من رفتی نه. رفت نه. باید برای زوم اعتراف کنی. رفت نه. چی زوسی؟ زوم اعتراف کن. چی زوسی چومی؟ برا پایین. چی زوسی؟ فش که من اصلا نوسی من چه بدین نه اصلا من قصری کنی. برا پایین. چی زوسی بدین ممری؟ چی ایده؟ چی ایده؟ برا پایین. اصلا چی بدین؟ چی دنبال ممری که الان بقصری من بقصری دو. تاجنی. تمام اول بعد دو در حق نگیرو. هادی اصلا بگو چی دنبال ممی؟ هادی من اول الگان در باراش گفتم حالا چه رفتی با اون روانی برای پیشن زندگی کن گوش نگیر میخوام باید تو زندگی کنم بیا یه نتیجهش چه بکنم اومد زیرو چه کنی برای اعتراف یه تنها راهش اینه که خود برای اعتراف کنی من برای اعتراف کنم من همجوری بحثیم خب برم آیست تو یو آیست تنی نه گم قام میسینی من فقط خواستم برم چون من به موضوع این کنم آیست از تجربه میخواستی برای چی کنی؟ برم تی خاچ کنی سقف نبودی؟ تمام موزایی تمام موزایی با خود را اطراف تمام موزایی و جلال خود را دارگاه مایتی معلوم نی یه نامه نوشته سیکو دیگه چهار روزه پول از کجا بیارم؟ بیا تا پلیس مگه هم دیگه خب اول دیگه خود تو بود پول کجا بیارم؟ باز تو هر چی نوشته اسم چقدر نوشته یه سوپان یا کار مادر افشینی اینقدر داد بیداد زی داخل کوهستان مردم چندی تو گو چوپان حق همش حق حق چی منی؟ بابا داخل زندون بپوسی برا پایین داد بیداد چه داد بیدادی کنی مبرن زندان برا پایین تو چی دوستی از من دین مومی من میشه 23 راه رفت و اینا اگه بلیش تمام مرتچه قصد ببین کار هم نراشت عادی الان اوتوری مجیر بیرون مخاطر نه راه تان زدن اوتوری الان پایین اصلا نداره برا پایین الان بخاطر تو میرم تو ساعت درس بخاطر تو میرم اومد سر به چه بزنم
سر بسیار بزنم الان اینو قاتلی موقعی که اصلا آدم قاتل رانی رو مخونه الان می قاتل هر تنش چی دست ردی قاطی تو چی قاتل سی تو هم سکار کنی قاتل قاطی چی دستی چی چی دستی چه چیز وقتی به یه صدمه میزنی و من میزنی و من بچه میزنی چی الان چی کی آمدام میگوی الان ولش کن الان شاه تا باید می عکسینی و بگو یه نه حسیانی باید سه اعتراف کنی پلیس بیایه دتات اینی خب که باید میخواد اعتراف عادی خب نه یا اعتراف کنه باز اتنه ولی کنه میگه تاشه هیچش تو داخل عکس ایرو سه میگم باید نقش نه فقط رفتم دیدمش درسته ایمان میگم من دونی مثل شاه خبر درسته ندارم ایمان درسته من تازه فهمیستم میگم ولی مثلا این عکس نشون داشت درونی ولی کنه مثلا پلیس ولی که یا تاشه آه من با ما شادی شاه دیدم عادی بگو چی بدین بگو چی اومد داخل کوهستان هستن دید الان موقع افر نیست هادی بگی دا ایشا ساشتی من چینه تو جفت ابراهیم نه چیه بگی تو اشتباهی به چی بس بگو اصلا آدم زنده نگران دفن کنین خواستم یه باده نه من نظام ایجاد کنی تمیز برای نقشه برای تمیز برای کلی که داد برد برام اجرامانی اصلا عادی اصلا هیچ اثری ازش نمونده بود نه استخونی نه لباس هیچی هیچ اون شان درمان رفته بود قبرت امیقلی قبر توش چندی بابا همون زوری نه مثلا خیلی تمت نه خاچه اینو من بی بالا که حیوانات چیزا کردن اینا کولو ببر پای بابا اینقدر دعوا نکن دیرو دنبال اومدی داخل رفتی دعوا نکن بریم زنده تو خود دنبال بگیری تا این خودم بسی با یا خلای او شخص چینه ورده الان نرفت نگفت شخص سنی که شاید من آقا چی اصلا یک سری گفتم نه تو بعد به دعوا اصلا بجی کارمون ستایش بود بجی اصلا خود ستایش زنده بود اینو دست من دست منه خب تو دیگه زدین مو ستایش کلو وقتی در روانی ناپدید و بینی ما بگون چه مدرک چی دوری؟ یا الان نامش بخوام راتی فهمیش شاید هم روانی خود زنده بود این نقشه چشیری سیما مامان نمیشه بیو ایشتی خیلی سینما بیو کورو سنکی بیا چه ولی ننوشت اسمش هم ننوشت یا چه چوپانی چیزی داخل کوهستان این قد این زلفای احمق دادی بیداد چه من هم روانیو بیرون شاید ماده شش چیده بود دنبال مومه به این عکس گرفته شاید نفر دیگه داخل کوهستان دیدمون برای یه کاری که برای تا کسی دیگه نفهمست اینا چه خود گزارش بده که با بردش دکتر سیسی نشستم بیا از کدوم زاویه جمان جیرتی بیا نه یه دورتری معلومه بده که این طرف کوهستانه سمت چپه بعد استاش باید چه خواب باش خونه شو اصلا باید شما خونه ودش بچه عادی یه قد من اذیتی چیه هر روز میری دعواش ستایش من از هلای ناصر زه داخلی سینام و هوش رناسی ما راتی دفنشید بردمش بیمارستان نگو اومه همیرو اومه برگفتم رامی پاور روانی چیکار شدی یکی خونه شه بیا و تو بگو راتو کشتمی بهونه بی داخل خونه شه اصلا حداقل یه چیزی بگفتی مادرش اومده هم مادرش راستی گفت دختر من نیسته دخترش ایزاد مزاحمتی چه ما راتی نداریم الان تقاتلی برا پایین برا پایین یعنی که برا پایین باطنو اصلا حق نداره ایره بمونه باطنو حق نداره حق نداره هر کسی میرو با همه طرفه چه؟ همه باش کار خیلی بوم درسته من تا دختر دارم میتونم بچو کنم ما تا آدم بزنیم یا هم بشینیم خیال نیستم برا پایین برا پایین آتیش صادرینو برا خونه‌اش برا زاولش کلا خسته بتا فرامه ساعت چه؟ بعدی باید چه حال خوش کنه بس چه حال ما کنه برا پایین تا آدم بزنیم چه هستن صادر از تو که ایره نمونی برا پایین کسی نمونه هادی نبوه دیروز اینقدر دادی بیداده کنی خوبه تو باید بری زندان تا بفهمی برا دادی بیداد کردن یعنی مردم داخل کوهستان نیستونه برا زوم اعتراف کن بذار تمجیدی من راتون پایدار اعدام کنم میبینم نه میگم بازم شاهدم میرم شاهدی دم تا حتی برای من داخلی قضیه نبیرم برا شاهدی برا رامی نه مونده دیگه بیشتر درد سری بوسیمو رامی بیا برا پایین خواست سکنه خواست منه بوم درد سر رامی بیا برا پایین یه آتیش صادرش بینه رامی آتیشش اینو برا پایین جریان درست کن
تا زنان دروز نچی حق نو بیرون یا برای زوم اعتراف کنی یا برای یک کاری که من این نفرش چی بی؟ این شخص چی بی چی ایسه رو برای پیداش کن الکیوم دنبالم امروز هم نامه شده برام نه یه دنبال می خب برای این نفر این شخص رو پیدا کن کوری نبیگی اونجوری مو خودم تنها جیر بیرم ولی الان اینجوری دوتا موجود هم تو همه شاید کاس تاج بخواب نبو مدرسه نه خب بخواد نبو از کجا معلومه شاید با مادرش خب شاید کار خوش بود تو من الان بسیم درد آره سر کسی هیچی من نامه داد نیست نوشتیش والا من نمیمه داشت سیمه من خواب بیام تا مادر نیست نتش اصلا نه اگه غریبه بیدونیشم نه واسه اگه ندام رم چیزی نه من میذارم پیش زفا خوش رامی نه رامی دن نخواستیم صحبت کنی توضیح بدی برای زودتر زنان درست کن تو مدی دنبال کوهستان و مهم کوهستان رامی ما اومرم رامی تو جنایت کردی یعنی تو می اومرمه همه چی هی بی خیال قضا بیرم حالا گو متسکنم برای این نفیا برای داخل دارگاه همتین خود توضیح دی من هم برم با ادام تو نمیخواهیم تو نمیسی خب میگم شاهدم الان خدا میدونه من چند تا از این توضیح نامه دم. داره من با ما شادی را توضیح دم برای پای پیدا برای پای یا برای این شخص پیدا که من چیه و چه کاریه خدا پیداش کنم چه یاری من نقشش تو آقا نامه چه ویره شاید این نقشه یه ساعتی هسته شاید اصلا کار همون مادری روزه یه ساعت پیش من خواب افراد گذاشتی بود. بیام چی یه نفر مین دارم من در نمیشتم گرد بود برای این شخص پیدا که شاید همون مادرش بود شاید همون ستایش خوش بویه این شخص پیدا که چه در سر دوست دنبال نکنی میچ دردسر رو بود تو چی رامین برای پایین داد میخواله چی صحبت کنی برای پایین این شخص ما پیدا برم کن کجا پیدا کنم شد برای داخل همون کوهستان دوباره من از چی آمورو باطنو آدم نکرام نخسته عادی من بسم درس من در باراش گفتم گم برای پیشمون رانی زنده که من بوم درس باید کار دیگه نه دیگه قربانین داخل شهر خونه چرا چنانچه هر روزی میرو متسه بچردم هر ساعتی میرو بردمش زندان هم خوبش بچردم تو باید بجشی رو بهتر از اینه چه بیا الان قتل کنی بهتر از اینه پس نه اینجوری دیگه یه بار نه باید پادا ادام راتی بزنی. هر یا. رو دعوا کنی یا رای ظلم اطلافی کنی یا هر خون دو شخصا مشکل ما خون شخصا ایران دارگاه سیش توضیح داد بیا برو آخه موسیقی من نوری اصلا چیکار دوستی دنبال میکنی الان دیگه داخل استرایک کنی محمد گوتون بیاو رامی نه خب برو ظلم اطلاف من بسیم درد سر الان سعید کار اشتباه بیت انجام بید من اشتباهی انجام برا پایین نمون برا پایین او صدایی او دادی بیدادنی تو داخل کوهستانی زیدی برا خوکا چه دو با همه با خواهی او تو آدمی داخل او کوهستان او رن صدایی چیتی چیدی مردم اینو با خبر رو بیده معلومه تو آدم پس کنی برا زیر ما آدم پس رو بیره ما تو چی جوری دنبال ما چه آدم پس رو بیده خدا دعوا کرد آخش که یه رابر من آقا چیه میگه با برام دو تا زنگ میزنه با کلام هادی اینه با آدی الان تو یه کارده بکن تو من چیه سن جایان سه برای آقا من چی بیاوردشون الان برو با مادرت بگو بینه شایی چسی ایسا برا چی نیشانسه. باید بعد پس بگو من اشناسه با کور خماته سون دوباره گم سه ایره ما این شخص یادی. برای حتی خواهش کنم هم جهان اصلا برای چسی نه نگو نه یخنه چی وقتی چه برام مشکلی بگم بوده رامی برا عدد پایین درصدی بود پس زودتای جهان درست ما این شخص برای زودتای ایسا تعویض پلیس بره بله الان چه چیزی کجا پیدا اون کنی؟ وقت من افتم درد سر این نشته پیدوی تا من تحویلش نرم پول از کجا بیارم لا شامل چی اصلا خیر رازش که یکی نمیگه رامی اگه پول براش خوب روانی نتلاقی دام زنده من اینی چه من نیارم میگی کوهستانی اینجا هر زمان برم ایزینه و دین می هر زمان برم چنده جوری برا ابراهیم پایین موری و دین می یا میره به دین می حتی ری آنم زنده نیره دست میکنی آدم زنده مزاحم زنده می بود باید دست نشیرم باید بلاسترش برو من هم میتونی که خیلی بلاس رو بیاری هادی الان شما برای کسی اصلا نگونی زردن الان من بلاس بیاری رزت کن خیلی فردا هم بلاس رو اصلا بیاری به مادت هم نگو فقط بگو شخص چی بی به مادت هم نگو من شما برو. چی شناسش یا نمیاد برو پایین. چه برام بگم شاید اما بعد از ما برم سراغش ببینم چیزی رو پیدا بعد کنم از وقت سنه میسته برا پایین
برا اصلا حق نداری ایره بمونی دیگه تا اجازه من نیرم تو دنبال می‌مونی تا جریان درست نکنی تو دنبال می‌مونی داد بیداد جدی من دیدم این وسط جیری نمو اصلا این چی کاری بیت چه با وسط جیری داد بیدادی کنی آمه خشید دنبالش شد زاد تنی خالجان ناراضی خودش خشید دنبالش نه رامی هم برا من کیه این کویسن خو نه خیلی وسیع داد بیدادی کنی گوی میگیرو خود جیری برا هم برای دنبالش بهتره اب خیلی وسیع هم زاد تا برا من کیه کسی و اطراف حس خونه ای چیز زندگی کنه کسی باید برم آدی فایده نداره من الان باید برم آیره پرسو ما داد و کسی من شناسه اینی که آدرس هزیون من یا پنج تو بیای دیگه ما از ماش توصیان هیچ آدمی بیچ مستقیم نمیگیرو ما داش ایشا ولی من نباش بیام باش خودم در ازای شو اومدی باش شما آقا بیا تا من برم برا عیس خیام عیس خیلو کن بیا یه چیشه بیا تا من برم دنبالش عیس چه دردی خیلی نه اینو نباید چی بینه خدا نه خب من کسی جایی که این کردی ما خونه ای کسی برم اونجا اطراف فایده نداره برم برا یا برا داخل دارگاه همه چیز توضیح بده کار کردی الان خدا دیگه بسته بعد از ظهر برا حد زنه من برا دا فش مک برا کن این فایده نداره من بسیمه درد من سر اونجا ببین کسی بعد میاد نگفتم اصلا گم رامی با کار من بسیمه درد سر نخطا با این کانال تو دنبال مومی دادی بیداد گیری مردم با خبر رو بین عکس همه گرفتن اصلا من نبود تو نباید از جرم اعتراف کنی نه نباید وقتی بگی کسی نفهمیده اصلا تو نباید اعتراف چه تو کار انجام دهی ها مادرش فوق تا زیاد چه خسته پیرون کاری کنی فوق زیاد مادرش میده اگه مادرش نیمه ایره شاید چرد متو اگه مادرش نیمه ایره شاید چرد داخل دستشون نیست هیچ رفت داخل دست آدم الان رقت چردیه منطقه قبل پولی چیزی نیست آدمی نه بکشی دوی خد پولی خواهی شاید فکر کنم حتی از پول میلیارد بزن نه الان بذار تا مو مادرم بگم راش یا پنج تو بیت زوان می قدی تیج بشه خلاص بپرسم یا بعد دکان شدم میشه آیا عکس بذار قانون که وقتی سینا اصلا نه چیزی نه کی صافه بدیش نه بابانی نه بابانی کار نکن خود بیا هدا تواس بود تا من برند بگم نه شناسه تو بی واسه بود جدی بازی چسی میرون بازن من مناظر نظام فنازی تو سایفی پرسم ای آقای نشانه نه میگه هر چی اطراف ناشناس دیدی خبری ما در زمان دیدم پیاش نارای هم من اگه چه باید هستی من رامی خواهی نبی باز برای من او داشتی که برای من چیه نفسی تصمیم برای موری از خون نزده نه بخواد بودیم درسم باید بار خشی را پلیز گذاشتی تخت نارم به گذاش به خواب داشتم ولی داوری انا از گفتی از چیز نیاز داشت چه هم داشت پلیسی رم حتی برم از آن پرسومنی چیز تو بی راحتی باید راه ده هم کارش که باید من آسمونه بوم درس ای خدا میتونی آدم استفاده کنی برو بخوایی چیه؟ نسیشو ها چی؟ ما پیش آنازینو واسری اشارتی کرا شناسی نه؟ بیار چی؟ علی؟ اینجا یه زمین اومد پیش خودم اومد پیشه چی؟ بلش کن بعدم توی یه چی بینی شورت مشکلی دی ولش کن نه یه اوی بس کتاب شو داخل نه خوبه دی ولش
اسمع نه اویل نه دای گوسم آسمان خدایا خود که مجبور کنم چیکار کنیم از کجا فهمی یا این شخص چیه این نفر چی عکس رو لازم چیزی از کافی دست کنم بس آسمان باید کن بیا بیا یه برم سفتی بیا دفعه که باید چی بکنم Marco. خاموشش بس بینی بخیر بیا على بينه بخير بشين اصلا تنبون اصلا بشين كسيت بدست منه بابا برو
Asu be. Asa. Anne gidip görsene. Asu be. Asu be.